2:30 بعد از ظهر روز شنبه به وقت واشنگتن دی سی، وقت شرق آمریکاست. خبرهای زیادی است. دوباره تکرار میکنم، روز شنبه ساعت 2:30 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکاست. و آقای ترامپ یک توییت سوشالی زده است که جنجالی است و در این حال نشان میدهد که استراتژی ایشون برای مرحله بعدی جنگ چیست. در پستی که ایشون گذاشته است گفته که یک نیروی از کشورهای مختلف تشکیل خواهد شد، نیروی دریایی ائتلافی از کشورهای مختلف، برای اینکه تنگه هرمز رو باز کنن. و این چیزیه که آمریکایی ها همیشه از زمان جنگ جهانی اول حتی به خوبی انجام دادند، یعنی جمع کردن ائتلاف، مخصوصا ائتلافی که به نظر می اومد کاملا از هم گسیخته شده بود، به خصوص روی مسئله ایران. و الان این پستی که آقای ترامپ گذاشته در تروث سوشال میگوید تمام کشورهایی که تحت تاثیر قرار میگیرن از بسته شدن تنگه هرمز، ازشون خواسته، زنگ زده بهشون و ازشون خواسته که کشتی های جنگی بفرستن، من جمله چین کمونیست. به شی جین پینگ هم زنگ زده و گفته شما هم کشتی های جنگی بفرست. فرانسه و بریتانیا و یه سری کشورهای دیگه اروپایی و استرالیا و کانادا و به همه اینا زنگ زده، ازشون خواستی کشتی‌های جنگیشون رو بیارن تو منطقه. و این چیزیه که شما در فیلم‌های آمریکایی هم بیش از یک قرن می‌بینید. یعنی کلانتر خودش همیشه یه نفره راه نمیفته بره یه سری قاتل یا یه گروه جنگ رو بخواد متلاشی کنه، همیشه یه ائتلافی درست میکنه، یه جایزه میذارن. میبینید الان برای سر مقوا خامنه‌ای جایزه گذاشته $10 میلیون. یکی بالاخره اون $10 میلیون رو کش میکنه. هر کی بتونه اطلاعاتی ارائه بده که مقوا رو پیدا کنن. میگن مقوا در کماست، اصلا نمیدونه کجاست، فکر میکنه اونجا پیش باباشه هنوز و خودش نمیفهمه اصلا وضعیت و دور شرایطش چیه. احتمالا هم تبدیل به سبزیجات شده. ولی در نهایت اگه کسی هم بتونه همون سبزیجات رو الان به آمریکایی‌ها بگه جاش کجاست، همون مقوا، $10 میلیون گیرش میاد. و فیلم های آمریکایی هم همیشه همینه، جمع کردن ائتلاف و رفتن پیش این یکی و اون یکی، و کل دراماش هم به همون داستان ائتلاف و کی با کی میمونه و کی کیو ماچ میکنه و همش همین داستان است، داستان های کناریشه. و الان این کاری که آقای ترامپ کرده نشون میده که مرحله بعدی جنگ قراره داستان چگونه باشه. یعنی اینکه این یک داستان اولیه بود. به نظر میاد بعد از همه اینا باید ببینیم آیا ترامپ همینو تخت گاز ادامه میده، این داستان اولیه رو به پایان میرسونه، یا نه یه مدت میکشه عقب، این کشورهای دیگر رو میاره درگیر میکنه، یه ائتلاف قوی علیه جمهوری اسلامی به وجود میاره، بعد دوباره میره سراغشون. این هم یه نکته‌ای که باید بهش توجه کنیم. ولی یه سری آنالیز و تحلیل میخوندم راجع به همین حرکت آقای ترامپ که درکش کنم بیشتر، که بخوام بیام برای شما توضیح بدم، و یکیشون رو دادم جی پی تی جان ترجمه کرد و میخوام براتون بخونم، چون خیلی تحلیل روشن و واقع بینانه ای از این کاری که آقای ترامپ میخواد انجام بده. میگه ترامپ عملا از چین دعوت کرده ناوهای جنگی بفرستد تا از آبراهی محافظت کنند که چین برای جایگزینی دلار از آن استفاده میکند. پست او در تروث سوشال را با دقت بخوانید. این شاید استراتژیک ترین جمله کل جنگ باشد. ترامپ میگوید در گیومه صحبت های ترامپ: امیدوارم چین، فرانسه، ژاپن، کره جنوبی، بریتانیا و دیگر کشورهایی که از این محدودیت مصنوعی آسیب می‌بینند کشتی‌هایشان را به منطقه بفرستند تا تنگه هرمز دیگر تهدیدی از سوی کشوری که کاملا سرش بریده شده نباشد. پایان این بخشی که آقای ترامپ گفته. ادامه تحلیل میگه این دعوت در واقع یک تله است. هر واکنشی که چین نشان دهد به ضرر خودش تمام می‌شود. اگر پکن ناو جنگی بفرستد، عملا یک ائتلاف به رهبری آمریکا را مشروعیت میبخشد. قدرت دریایی چین را زیر معماری فرماندهی کل آمریکا قرار میدهد و بیطرفی دیپلماتیک خود در قبال ایران را کنار میگذارد. کشوری که در حال حاضر به چین اجازه عبور از تنگه را فقط با یوان میدهد، در حالی که بقیه از آن محرومند. چین در یک حرکت مزیت ناوگان سایه، نفت ارزان ایران،
و اهرم سیستم پرداخت CIPS که اون سیستمی که خود چینی‌ها دارند را از دست می‌دهد. اگر پکن این درخواست را رد کند، دقیقا همان تصویری را تایید می کند که واشنگتن می‌خواهد جهان ببیند. اینکه چین حاضر است اقتصاد جهانی بسوزد، اما در امنیت آبراهی که 45% واردات نفت خام خودش از آن عبور می‌کند مشارکت نکند. هر کشوری که مجبور است نفت را بشکه‌ای $96 بخرد، در حالی که چین از طریق ناوگان سایه و معاملات یوانی ارزان‌تر می‌خرد، خواهد دید چه کسی حاضر شد وارد عمل شود و چه کسی نشد. روایت سواری مجانی گرفتن خودش شکل میگیرد و آمریکا با آن فصل بعدی سلسله دلار را می نویسد. ترامپ نام 6 کشور را برد. 5 تا آن متحد یا شریک آمریکا هستند. ژاپن که 5 روز دیگر توافق گلدن دوم را امضا می کند. فرانسه که از جیبوتی عملیات می کند. بریتانیا از بحرین و کره جنوبی که مستقیما از نظر انرژی به هرمز وابسته است. حضور آنها قابل پیش بینی است، اما حضور چین سوال اصلی است و همین سوال سلاح است. و این سیاستی که آقای ترامپ، گفتم چند روزه دارم اینو میگم، این بخش عمده ای از این جنگ راجع به جمهوری اسلامی نیست، راجع به برنامه اتمی نیست، راجع به سپاه نیست، راجع به نیروهای نیابتی نیست. بخش عمده ایش راجع به چینه. اون داستانای دیگه هم مهمه، ولی اولویاتاشون پایین تره. مسئله اصلی چینه. با گرفتن خفت جمهوری اسلامی، چین الان رفته به یک کنج. چین بخش عمده ای از نفتش از اونجا میاد، بیشتر انرژی رو باید وارد کنه، بیشتر محصولات اولیه‌ش رو باید وارد بکنه. و الان وضعیتی که چین داره، گیر افتاده در یک مخمسه‌ای، یک مخمسه‌ای که نه تنها مخمسه دیپلماتیکه، بلکه میتونه تبدیل به یک مخمسه اقتصادی بسیار بد بشه برای چین. به خاطر اینکه این وضعیت، حتی اگر به جمهوری اسلامی فعلا اجازه میدن که کشتیاش رد شه و به چین بخواد حالا یک نفتی هم برسونه، این الان موقتیه، میتونه تغییر کنه به راحتی. و اگه چین اونجا حضور نداشته باشه، تمام منافعش به خطر میفته دیگه. اصلا نمیتونه به هیچ وجه نفت وارد کنه، یعنی همون 45% هم قطع میشه. و تازه یادتون نره هرچی از تنگه هرمز رد میشه میخواد بره چین، بعد از دور هند رد شه. هند خودش یه شاخه واسه چین، و بعد باید بره از بین تنگه مالاکا رد شه که از تنگه هرمز هم باریکتره. بین اونجا در واقع اقیانوس آرام و اقیانوس هند رو به هم وصل میکنه. تازه باید بره از اونجا که تنگه مالاکا کامل دست آمریکاست، یعنی کلش دست ارتش آمریکاست. و این میتونه موقت باشه اگه چین حاضر نشه در این زمینه حمایت کنه. یه ویدیوی دیگه که من میخواستم واسهتون بذارم اینجا در پشت سر من ببینید. این ویدیویی که چند ماه پیش یکی از کانال های ارتشی آمریکا گذاشته از مهماتی که اینا داشتن جا به جا میکردن از این چند وقته و ما اصلا حواسمون نبوده به خیلی از اینا. رو صداشو میبندم، ولی شما نگاه کن ببین چقدر بمب و موشک آمریکایی‌ها توی این 3 ماه فقط آوردن. این ویدیو مال 3 ماه پیشه، دارن نشون میدن که چقدر مهمات سنگین جابجا کردن در طول این 3 ماه. و ما ببین همینجوری ردیف بمبه که اینا گذاشتند و حالاها آمریکایی ها مهمات دارن. یه داستانی که از بعضی وقتا اینا میان میگن مثلا کمبود مهمات وجود داره در یه بخشایی. اولا من نمیدونم کی میره اینا رو میشمره که بیاد حالا بخواد به ما توضیح بده. چه آدم عاقلی میاد میگه من مثلا فقط 2 تا دونه خشاب بیشتر واسم نمونده؟ و اگه اون حرف رو میزنه مثلا توی جایی الان توی خونه یه میگه من فقط 2 تا خشاب دارم، شما باید حرفش رو باور کنی شاید 1000 تا خشاب داره، داره به شما دروغ میگه. و الان این همه تجهیزاتی که میبینید آوردن تو منطقه، این ویدیوشو میذارم برای که ببینید که چشماتون باور کنه اگه دلتون باور نمیکنه که آمریکا الان از این داستان داره استفاده میکنه. برای چی؟ یک بخش مهمی که در ارتش آمریکا الان بهش توجه داره میکنه دولت ترامپ، به خصوص پس از حمله روسیه به اوکراین، اینی که ارتش آمریکا چقدر آماده است، آمادگی برای وارد شدن به جنگ های واقعیشون چقدره. و این فرصت رو واقعا آمریکا هیچ وقت نداشته از سال 2003 به این ور، چون هیچ کشوری حاضر نیست وایس جلوی آمریکا. هیچ کشوری در دنیا
حاضر نیست بره وایس جلوی آمریکا و واسه همین فرصتی ندارن که اینا بخوان تمرین واقعی بکنن. الان جنگ با جمهوری اسلامی تبدیل شده به تمرین واقعی برای ارتش آمریکا. یعنی اگر شما صحبت های پیت هگست وزیر جنگ و ژنرال دنکین و ادمیرال براد کوپر رو گوش کنید، میگن هی خلباناشون میگن اگه میشه یه دفعه دیگه هم بریم مأموریت، اگه میشه یه دور دیگه هم بریم مأموریت انجام بدیم روی ایران. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که این تجربه میدان جنگ رو اینا ندارن. همیشه این تجهیزات و مهمات رو داشتن، هیچ کی جلوشون وای نستاده، همیشه واسه خودشون تو دنیا میچرخیدن. حالا این فرصت وجود داره برای که تمرین کنن و این تمرین و ارتش دست کم نمیگیره. به آقای ترامپ هم التماس خواهند کرد خودم ارتشی ها که اینو متوقف نکنن، چون فعلا تجهیزاتی که نداره جمهوری اسلامی، دوستم نداره، قبلش هم نداشت، هرچی هم داشت مال آمریکا بود. اگر هم تجهیزاتی وجود داشت، بنجل چینیا تا اون جایی که میتونن تو پاچشون فرو کردن. یعنی 5 میلیارد دلار الان تو واشنگتن میگن جمهوری اسلامی طلا داده به چین تو این چند وقته که سیستمای راداری بگیره. اینم نتیجهش که میبینید رو آسمون ایران. یعنی 5 میلیارد دلار رفتی مزخرف خریدی، اینا گذاشتی اون تو، تمامش دود شد رفت آسمون در همون فکر کنم چند ساعت اول جنگ. و بنابراین تجهیزات خاصی نمونده. اینا الان میتونن تمرین هدف کنن، میتونن بزنن، تمرین کنن دقیقا کجا رو بزنن. این هم سپاه و بسیج و سازمان تبلیغات اسلامی و شورای نگهبان و بیت رهبری و کوفت و درد و زهرمار اونجا ساختمون دارن، چه بهتر. تمام اینا رو میارن پایین، همه این ساختمون هم میاد پایین، یکی یکیشون رو میارن پایین. دفتر نداشته باشید، از خونه ریموت کار کنید. و این تمرین برای ارتش آمریکا مهمه. این خیلی بیشتر از یه جنگ حالا اینا بخوان نگران باشن 11 میلیارد دلار خرج کردن، 11 میلیارد خرج کردن، 11 میلیارد دیگه هم خرج میکنن. این مملکت شاید داره سالی 100 میلیارد دلار پول همینجوری میریزه دور برای آدمایی که مفت میخوان فقط هندات بگیرن، پول بگیرن از دولت کار بکنن، پول هندات هم بگیرن. به 100 میلیارد دلار میزنه که اینا فقط آتیش میزنن و میریزن تو جوب. اهمیتی نداره برای دولت فدرال. شما نمیشناسید واشنگتن دی سی رو. یعنی واشنگتن دی سی یک جمله معروفی در موردش وجود داره که میگن هیچ چیزی بلند مدت تر از برنامه های کوتاه مدت دولت نیست. هیچ چیزی بلند مدت تر از برنامه های کوتاه مدت دولت نیست. چرا؟ چون میگن این کوتاه مدت 6 ماه، اینو فقط 6 ماه میخوایم انجام بدیم، کاری میکنیم، همون 6 ماه دوباره تکرار میشه، دوباره تکرار میشه. یه مشت آدم میرن فقط سر کار، اینا پول میسوزونن همینجوری. اصلا به اون سازمان نه احتیاجی هست، نه اصلا شما میدونی اینا دارن چیکار میکنن، نه کسی اصلا میره واقعا وقت داره بهشون بپرس. انقدر دولت آمریکا گنده است، کسی وقت نداره خیلی از اینا بره بپرسه شما ارزش افزودت چیه که سالی 40 میلیارد دلار میگیری نشستی اینجا 10 تا هم ساختمون داری در بهترین نقاط واشنگتن دی سی و واسهشون مهم نیست. براشون مهم نیست که حالا 11 میلیارد خرج کردن، 11 میلیارد دیگه هم خرج میکنن، 100 میلیارد خرج میکنن، اینقدر میزنن اینا تمرین کنن یاد بگیرن فعلا. و یه مش قرازه‌ای که اینا دارن، ویدیوهایی که من میبینم، مثلا میرن سایت های پرتاب موشکشون رو قایم میکنن پشت مدرسه، میبرن پایگاه میذارن. اینم یه چیزی هست که اگه واقعا تو ایران هستید و میشنوید، دوروبر مسجدا زندگی میکنید، خالی کنید. دوروبر پایگاه های کلانتریا زندگی میکنید، واقعا خالی کنید. نگید حالا اموالمو چی کار کنم، یه دونه مثلا تلویزیون تو خونه داری جمع کنید برید، میزنن اونجا رو صاف میکنن. پاشید برید یه جای دیگه، برید دهات، برید اگه واقعا توی کویر زندگی کنید با مار و گرگ و عقرب تا با این حرومزاده ها، احتمالاً به وضعیتتون بهتر خواهد بود. چون توی شهرهای مختلف اینا تا یه چند وقت دیگه وقتی واقعا تحت بمبارانهای شدید قرار بگیرن، ممکنه بیان مردم رو گروگان بگیرن. از اینا چیزی بعید نیست، برای که سپر انسانی همین الان دارن استفاده میکنن. میرن پشت مدرسه قایم میشن، میرن تو بیمارستان قایم میشن، میرن چادر میزنن لای مردم، تو پارک میخوابن، همون جایی که مردم هستن میخوابن، اونجا میرن سلاحاشون رو میبرن.
و اینا رو من هی دارم مدت هاست هی میگم تو این شبکه که بشنون. دوستان خیلی هم میشنون، بعضی هم نمیشنون، توجه نمیکنن. بعضی هم میان میگن ما نگرانیم الان زیر ساختا رو بزنن، انگار مثلا ما الان دیگه شانسی داریم. یا اون زیر ساخت بازم من واقعا نمیفهمم کی الان منظورتون از زیر ساخت در ایران چیه. اگه من بفهمم، زیر ساختی نیست. مثلا راه آهن ایران هنوز مال زمان نازی هاست، زیر ساخت مال 1945. چه زیر ساختی مال 80 سال پیشه. شما اگه اونجا اون کشور آزاد باشه و باز باشه، اونو میذاری معاهده مناقصه بین المللی، 100 تا شرکت میان از اول میسازنش. حالا الان برن دونه دونه ریلش هم بکوبن به درک، واقعا، چون میسازن، بهترشو میسازن. چه زیر ساختی داره جمهوری اسلامی؟ زیر ساخت جمهوری اسلامی منظورتون مسجده؟ منظورتون تکیه و حسینی است؟ منظورتون از زیر ساخت چیه؟ اینا چی ساختن که الان شما نگران زیر ساختایید؟ نگران یه مش جایی که اینا ازش پول در میارن و همون میان مردم رو سرکوب میکنن. یا واقعا گمراهید، یا واقعا از یه جای دیگه دارید میخورید. یعنی خودتون رو نزدید به اون را، میدونید داستان چیه ولی سعی میکنید موش بدونید. و زیر ساختی جمهوری اسلامی نره ملت نساخته. ورزشگاه 12,000 نفری که آمریکایی‌ها رفتن نابود کردن، من اون ورزشگاه بارها رفتم، از اونجا گزارش تهیه کردم، خاطرات خوب دارم. ولی خب حرومزاده میریختن 20,000 نفر بسیجی اون تو هر روز به بهانه‌های مختلف. از اونجا اون بسیجی ها رو برمی داشتن برن بچهای مردم رو کتک بزنن تو خیابون. زدن، بهتر که زدن، دوباره بهترشو میسازن. حالا الان ما هم خاطره داریم ازش، خوشحال که نمیشیم ولی خب از اینا استفاده میکنن. از همون زیر ساختا اون ورزشگاه 12,000 نفری رو شاهنشاه ساخت. شاهنشاه ساخت برای المپیک آسیایی تهران. این حرومزاده استفاده کنن برن نیروهای بسیج اونجا پرچم تکون بدن، بعد بخوام برن مردم بزنن. نه، بزنن با خاک یکسانش کنن که نتونن استفاده کنن. بهترشو میسازیم، گنده ترشو میسازیم، مدرن ترشو میسازیم. هیچ زیر ساختی وجود نداره در جمهوری اسلامی. به نظر من واقعا کسایی که این حرفا رو میزنن آدمایی که دارن آب با آسیاب جمهوری اسلامی میریزن. این زیر ساخت همه مال زمان شاهه، همش قدیمیه. یه مش قراضه، ابو قراضه که اینا رفتن با دزدی خریدن، 100 نفر کمیسیون گرفتن. مثلا یه هواپیمای کوفتی آنتونوف مثلا بخوان یه جا بخوان، اونم میارن یه سال پرواز میکنه میشوننش رو زمین. چه زیر ساختی. یه نکته دیگه هم که دوستانم بهش اشاره میکردن این که متاسفانه 47 ساله به خاطری که جمهوری اسلامی بوده، 47 ساله که یک جوری مردم بار اومدن که اولا یه حالت بی‌حسی پیدا کردن و باورم نمیکنن هیچی، انقدر دروغ شنیدن و تا نوک دماغشون هم بیشتر نمیبینن در این داستان ها. خیلی ها تا یه اتفاقی میفته همه یه جهت دیگه میرن شروع میکنن، حاشیه زیاد میشه. و الان باید حواسا و تمرکز گذاشت روی نابودی جمهوری اسلامی. هر کی میاد میگه زیر ساخت بیر ساخت، بعد زدش کنار. الان صحبت اینا نیست، صحبت نابودی جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی نابود بشه، همه اینا از نو ساخته میشه، همش بهتر. خیلی از کشورهای دیگه اصلا خودشون میان صف میکشن، یه آقا بذاری اجازه بدید ما بسازیم. همین آلمانیا، همین ژاپنیا، فرانسوی یا بریتانیا یا آمریکا یا کانادا یا هزار تا کشور غربی هستن، میان خودشون صف میکشن، بهترش رو میسازن. اینقدر نگران زیر ساخت باز من واقعا نمیدونم. یکی بیاد به من بگه منظورش از این زیر ساخت چیه، من خوشحال. زیر ساخت این کاری که داره آمریکا میکنه، 3 ماه برده، 3 ماه تموم برده، این تجهیزات رو برده یکی یکی ساختن، صداشون هم در نیامده، یکی یکی برداشتن بردن اونجا، این بمبا رو واسهتون ردیف کردن. اینها، این زیر ساخته، این کار میکنه. حالا میتونی بیا جلوی اینو بگیر، میتونی بیا زیر اینداستریال بیس اینا رو بگیر. جمهوری اسلامی اگه 4 تا شرکت هم بود که واسهش اسلحه تولید میکرد، نابود شد. یعنی اینا دیگه با تیرکمون فقط میتونن تولید بکنن، دیگه چیزی ندارن، هیچی ندارن. زد بردشون به همون دوران امام حسین که اینا خیلی خوشحال بودن. ضمن اینکه من داشتم فکر میکردم اینا ادعا میکنن به دروغ که امام حسین رفت توی کربلا و 72 نفر بودن و یک لشکرش نمیدونم چند هزار نفری یزید بود. خودشون ادعا میکنن اون 3 روز دوام آورد تا کشتنش.
خامنه ای رو تو ساعت اول کشتن. یعنی انقدر اینا الدنگن، حتی تو روایت های خودشون هم بازندن. یعنی حتی اگه با اون منطق دروغین خیال بافی اون داستانی که در آوردن، حتی اگه با اون منطق نگاه کنی، در اون منطق هم اون یارو با 72 نفر 3 روز حداقل دووم آورد. شما زدن همون روز اول شل و پلت کردن و چیزی نمونده برای جمهوری اسلامی، چیز زیادی باقی نمونده. از اینجا به بعد شدیدتر هم میشه. گرفتن جزیره خارک مهمه به نظر من. اونجاییه که میتونه اعلام پیروزی کنه. صحبت های امروز آقای ترامپ نشون داد که قصدش برای اینکه فشار به چین رو بیشتر بکنه کاملا مشخص شد. یعنی اگر هم کسی شک داشت با این تروت سوشالی که زد و از چین هم دعوت کرد تشریف بیارن اونجا، عمران چین الان نمیدونن توی چین باید چی کار بکنن، قبول بکنن یه بدبختیه، قبول نکنن یه بدبختی دیگه است. و فعلا حالا میتونه کشتیاشون اونجا رد شه، فعلا میتونه تانکراشون میتونه رد شه اونجا است توی تنگه هرمز. فعلا جمهوری اسلامی به چین یه سری تانکراشو پر میکنه. عرض کردم اون تانکرها باید بیان رد شن از جلوی ارتش آمریکا، برن از جلوی هند رد شن، از مالاکا رد شن. به راحتی میتونه تغییر کنه و کسری از ثانیه همون 45% هم میتونه متوقف شه. و دارن هیزم بسوزونن توی چین تا بخوان انرژی تولید بکنن. و این فشاری که الان ترامپ داره میاره، اصل فشار رو چینه نه رو جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی چیزی نیست، زدن لط و پارشون کردن. بخش عمده ای از تجهیزاتش رو من میدونم برداشتن جمهوری اسلامی چیا بردن سمت مشهد. حالا فکر میکنن اونجا آمریکا نمیرسه، اونجا هم میرسه تو مرحله بعدی جنگ، نگران نباش. اونا رو هم میزنن. اونا که تو مشهد هم بردید قایم کردید و دور و بر خراسان قایم کردید و فکر میکنید حالا یه سری تجهیزاتتون رو فعلا نجات دادید، اونجا هم میان اونا رو هم میزنن. یه کاری میکنن مجبور شید مثلا با دو چرخه برید واقعا این ور اونور، همون با موتور. اون موتور هم میگیرن ازتون با این پهپادایی که الان اسرائیل اعلام کرده. گفتم تو لایو قبلی هواپیمای غول‌پیکری دارن، هواپیما مثل ترابریه. این هواپیما میاد پشتش باز میشه، هزاران درون ازش میریزه بیرون، همه هم با ای آی فیشال ریکگنیشن، روشون سولار پنل داره، میتونن خاموشن بشینن دوباره ریشارشن دوباره بلندشن. میتونن آدمای خاص رو پیدا کنن برن فقط سراغ برخی از آدمای خاص بر اساس چهره. این توانایی ها وجود داره. اینا هنوز نرسیده به ایران، هنوز اون مرحله شروع نشده. اون مرحله وقتی شروع شد، اون وقت شما خواهید دید که همین آدمایی هم که دارن سعی میکنن توی مردم قایم بشن، برن از مردم به عنوان سپر انسانی استفاده بکنن، اونا هم یکی یکی خواهیم دید که به سزای عملشون خواهند رسید. این چیزی نیست که آمریکایی‌ها به این زودی فعلا دست ازش برداره. و آقای ترامپ این حرکتی که امروز کرده، خواستن از در واقع دعوت کردن از بقیه کشورها. شما حساب کن بریتانیا بعد از اینکه مردم رو زدن کشتن 30-40 هزار نفر، باز برای مراسم 22 بهمن تبریک فرستادن به اینا. خب شما یعنی ببین کجان اینا. یعنی اصلا بریتانیا واقعا بزرگترین بازنده این جنگه و الان هم دم تکون دادنش برای آمریکا. به نظر من آقای ترامپ براش آخرین راه رو باز گذاشته برای بریتانیا. چون یه چیزی هم راجع به بریتانیا من به شما بگم، بریتانیا الان آمریکا هنوز نرفته سراغش بخواد اذیتش بکنه. شما میدونید که مادر آقای ترامپ اصلیتش اسکاتلندیه و اسکاتلندیا به شدت از انگلیسی ها متنفرن. اگر شما بخواید فکر کنید چه کسایی از انگلیسی ها متنفرن، اول همه اسکاتلندیا. فیلم بریف هارت رو یادتون هست، مال مل گیبسون، جنگایی که داشتن بین اسکاتلندیا و بین بریتانیا، بین در واقع انگلیسی ها. آقای ترامپ هم احساس میکنه که تخم مترکه همون بریف هارته در واقع و فکر میکنه که خانوادهش خانواده بسیار اشراف زاده اسکاتلندی بودن. اونا اصلا نظرشون متفاوته. اسکاتلند بخشی بود که اصلا وقتی به انگلیسی ها پیوست، تازه اینا شدن یه پرچم مشترک تشکیل دادن، رفتن بقیه انگلستان رو فتح کردن و بعد رفتن کشورهای دیگر رو گرفتن. از اسکاتلند شروع شد. اسکاتلند به راحتی اگر آمریکا بخواد اذیت بکنه، همین الانش هم فکر استقلال داره و اسکاتلند اگر مستقل بشه
بریتانیا دیگه هیچی نداره، یعنی تیکه پاره میشه، ایرلند هم جدا میشه، بقیه قسمتاش هم جدا میشه و لندن میشه لندنستان، واقعا میشه لندنستان. اینا مرزاشون رو میبندن اسکاتلند و پایین، اونجا میشه لندنستان و اصلا یه بخش دیگه، یه کشور دیگه بریتانیا. اون دیگه بریتانیایی نخواهد بود، میشه انگلیس. اون تیکه دیگه میشه انگلیس، اسکاتلند جدا میشه، شاید ولز هم جدا بشه. ولز خیلی زیباست ولی منابعش اونها هم اندکه. و خلاصه این فکر میکنم آخرین راه. باور کنید قبل از اینکه آقای ترامپ در اون داستان اسکاتلند رو باز کنه رو بریتانیا، یعنی امریکایی‌ها دیگه به اینجاشون رسید از دست بریتانیا. این لول بعدی اینه که اگه بخوان اذیتشون کنن، برن از طرفدارای استقلال واقعا در اسکاتلند حمایت کنن، چون پوتین و جمهوری اسلامی هم اونجا خیلی سعی میکنن هیچ کاری بکنن که بریتانیا اصلا بپاشه. و اینجا تو آمریکا بعضیا میگن واسه چی اصلا نپاشه؟ بپاشه. اگه واقعا نمیتونن خودشونو نگه دارن. یک زمانی امپراتوری بودید، یه احمدی نژاد میگفت یک جزیره است در غرب آفریقا، واقعا الان تبدیل شده به یک جزیره در غرب آفریقا. یعنی یک میکسی از کراچی و موگادیشو و مثلا دهلی نو، واقعا یه میکسی از ایناست با یه مقدار روس و حالا عاملای جمهوری اسلامی. اصلا این کشور هویت خودش کامل از دست داده. رفتید بعد از قتل و کشتار مردم ایران روز 22 بهمن تبریک فرستادید، یه نمایندم فرستادی که بره اونجا تبریک بگید. خب اینا الان آخرین دری که آقای ترامپ براتون باز گذاشته و اگه بریتانیا این در رو واقعا قبول نکنه و وارد این جنگ نشه، کمک نکنه، فکر نمی‌کنم اوضاعش خیلی خوب بمونه. غیر از اونم فرانسه که همیشه یکی به نعل و یکی به میخ و دقیقا ژامبون فروش، یعنی اصلا هیچ چیزی، همون عینش، همون مکرون عین اون ژاک شیراک، واقعا ژامبون فروشیش بیش نیست. یعنی الان نشون داده که واقعا درک نمیکنه وضعیت کشورش الان تو چه افتضاحی قرار گرفته. فرانسه از لحاظ اقتصادی، از لحاظ سیاسی، اعتبار و مشروعیتشون، کشورشون ویدیوهاشون رو میبینی پر از دزدی. اون وضعیتی که کامالا میخواست برای آمریکا به وجود بیاره، الان امانوئل مکرون برای فرانسه به وجود آورده و به اونم خیلی امیدی نیست که بخوام بیان کمک کنن. ولی همین که یه ائتلاف آمریکا تشکیل بده خودش نشان دهنده این که قدرت دیپلماتیک آمریکا برنده شده. آقای ترامپ هم واقعا میتونه اعلام پیروزی بکنه. اعلام پیروزی همین الان هم بکنه واقعا پیروزه. یعنی من شک ندارم از لحاظ تاکتیکی چیزی مونده باشه در جمهوری اسلامی که اینا نزده باشن. فرماندار رو زدن، رهبر رو زدن، موشک رو زدن، هسته رو زدن، سپاه رو زدن، بسیج رو زدن، موتوریا رو زدن، همه رو زدن، همه رو زدن، لتو پار کردن. همین الان هم پاچه بکشه برنده است. فکر میکنم نقطه اعلام برندگیش گرفتن جزیره خارک باشه. آیا این 2 هفته دیگه اتفاق میفته؟ آیا همین فردا اتفاق میفته؟ بعید میدونم. نیروی اکسپدیشنری فورس ندارن. این نیرویی که گفتن بیاد آقای ترامپ 5500 نفر هم میگن 2 هفته طول میکشه برسه. 2 هفته دیگه طول میکشه برسه، یعنی تازه شما 2 هفته بعد میخوای بری اونجا رو بگیری، اگه تازه بر اساس این باشی که اعلام کرده. 2 هفته بعد بخوای بگیری، یه هفته هم قراره بگیریش دیگه در نهایت. یعنی 3 هفته دیگه ادامه پیدا میکنه جنگ. الان هفته دوم هم به پایان رسید، ما تو هفته سومیم. 6 هفته ادامه پیدا میکنه جنگ. خیلی از اون کسایی که پیش بینی میکردن میگفتن 1 ماه. من میبینم سناریویی که ترامپ بمونه تا تهش، اینو میبینم. یعنی خیلی ها فکر میکنن او این ترامپ خیلی آدم ترسوی، سریع عقب میکشه، الکی فقط بلوف میزنه. این الان طولانی ترین جنگشه دیگه. از این جنگ که طولانی تر ترامپ واردش نشده. الان هم هیچ علاقه به عقب کشیدن نداره. این طولانی ترین جنگ ترامپه الان. همین 15 روز وارد هیچ جنگ دیگه اینجوری نشده. من میبینم که تا تهش بمونه، چون ریسکش بالاست. ولی در صورت پیروزی، یعنی اونی که اینا بهش میگن، هی بهش فکر میکنن فوش میدن، آقای ترامپ قمار باز. احمق، قمار علم احتمالاته، بیشور ریاضیاته. تو باید یاد بگیری اینو. ترامپ همین ریاضیاتش خوبه که شما ندارید، عقلتون نمیرسه. اون احتمالات رو میفهمه. این الان احتمال ریسکش بالاست ولی ریواردش بالاست در همون حد. یعنی ریسک بالا،
برده بالا توش. اگر شما بتونید، اگر که نه همین رو ادامه بدید، چقدر دیگه اینا میتونن دووم بیارن؟ چقدر؟ همین الان هم ریزش دارن، همین الان هم با خودشون دعوا دارن، همین الان هم مقوا میارن، مقوا معلوم نیست کجاست. اصلا مسخره و دریوری و به هم ریختن. چقدر دیگه میتونن دووم بیارن؟ و آمریکا هم تلفات آنچنانی نداده فعلا، خوشبختانه. چقدر دیگه میتونن ادامه بدن؟ اگه بری تا تهش چی؟ اگه بری تا تهش کامل سقوط کنن، تمام منطقه عوض میشه، دنیا عوض میشه، ایمیج آمریکا تو جهان تغییر میکنه. من میبینم اینو توی آقای ترامپ، میبینم که اینو میفهمه، چون همین که اینا میگن قماربازه، علم احتمالات میفهمه، میفهمه این الان ریسک بالاییه، ولی میتونه ازش خیلی سید گنده ای بگیره، خیلی سید گنده ای بگیره. میتونه برای اولین بار بشه اولین رئیس جمهوری تاریخ آمریکا که یک کشور یاغی رو رفته موفقیت آمیز رفتارش رو تغییر داده، تمام تهدیداش رو از بین برده. هیچ رئیس جمهوری دیگه ای نداریم. 3 تا 4 تا رئیس جمهوری آمریکا جون کندن ویتنام رو جمع کنن، نتونستن. یعنی کارتر که زمان جمهوری اسلامی قربونش برم مترسک میذاشتن تو کاخ سفید بهتر بود. بایدن که خواب بود، اوباما که رفت و اینا دیل بست. یعنی اصلا یکی از یک مشعشعتر. اولین رئیس جمهور آمریکاست که قابلیت این کارو داره و بهش فکر میکنه، بهش داره فکر میکنه، بهش فکر میکنه بریم بزنیم تا تهش، هیچ غلطی اینا نکردن. میبینه لابد، میخنده به جمهوری اسلامی و تواناییاشون، میخنده. و الان هم داستان یک جوری شده که در ایالات متحده یه سری از تحلیلگران میگن آقای ترامپ وضعیتش توی کاخ سفید توپه، تو ماگا پشت سرش هستن، برخلاف اون چیزی که دموکرات ها میگن. و شما اگه این نشریاتی مثل واشنگتن پست و گاردین و اینا رو واس کنید، انگار نشریات جمهوری اسلامی هست. اولین خبر راجع به اینکه کجا آتیش گرفته، کی کشته، چند تا آمریکایی کشته شدن، فشار اقتصادی چقدر زیاده، هزینه جنگ چیه، انگار واقعا مطبوعات جمهوری اسلامی هست. و اینا رو مردم ایران یادشون نمیره. مردم ایران یادشون نمیره وقتی که نیویورک تایمز میاد مقاله میزنه شما کشتی رهبر جمهوری اسلامی رو کشتی، این همه ایرانیا خوشحالن. نیویورک تایمز میره عکس عزاداران خامنه ای رو میزنه صفحه اولش و عمدن داره به اون ایده رو میده که او اینا مخالفن با جنگ. نمیاد دو تارم بذاره بگه یه سریا هستن خوشحالن یه سریا ناراحتن. یعنی با همچین مطبوعاتی شما اگر اون مطبوعات رو بخونید فکر میکنید سقف داره از آسمون واقعا جدا میشه، یعنی سقف آسمون داره پاره میشه و اصلا میاد رو زمین. ولی مایی که حقیقت رو میدونیم چقدر خوب داره پیش میره داستان، میدونیم ترامپ پشتش محکمه. و این میخوام به شما بگم که بدونید که نگران نباشید. هی اینقدر نگید که ما نگرانیم الان چی میشه. ادامه میده، میزنه، یه جایی هم واقعا نابود میکنه. زیر ساخت میر ساخت و هی نیاد راجبش به من بپرسید، زیر ساختی وجود نداره. جمهوری اسلامی زیر ساختی نگذاشته، هرچی هم هست پادشاه فقید ساخته بود، اونم مال 60 سال پیشه، مال موزه است، از نو میسازن همشو از نو میسازن. راجب زیر ساخت ها دیگه هیچ نگرانی وجود نداشته باشه امیدوارم. راجب داستان شاهزاده و اینکه چقدر هماهنگن با آقای ترامپ هم در لایو بعدیم صحبت میکنم. دلم میخواد الان بدونم که از کجای دنیا هستید، به من بگید از کدوم شهرید. میگن بچه های مهندسی فناوری نمیتونن تو ایران نت را بندازن. سلام دبی، بوگوتا، کلمبیا، آنکارا، خارتوم، اذیتم نکن، آریزونا، مادرید، ایتالیا، سویدن، گلاسگو، اسکاتلند، استانبول، تورین، ایتالیا، زوریخ، نورنبرگ، لیون، تورین، ناتینگهام، استکهلم، الی، مالمو، لندن، کبک، دنور، تهران، وین، فیلیپین، برلین، آلمان، مسکو رو گفتیم، اسپانیا، پیونگیانگ، دلم نگران بود، پیونگیانگ، تور فرانسه، دوبی، پوکت فکر کنم تو تایلنده، لیورپول، رشت، منچستر، قزاقستان، سیاتل، شیکاگو، بونجور تو یوتیوب، قم، عراق، آنتالیا،
فرانکفورت نروژ، بچه ها دمتون گرم، خیلی خیلی انرژی خوب میدید، انرژی مثبت میدید، عاشق همتونم. یه کپیتال ریپورت دیگر رو با هم بودیم، بازم سپاسگزارم ازتون. سوالاتون رو روی کامنت ها بنویسید، کامنت هایی که موقعی لایو میذارید بعدا میپره، بعدا باید بیاید اگه سوالی دارید بنویسید، سوالاتون رو میخونم. میدونید کامنت هم بازه، تا اونجایی که بتونم میخونم و بهشون پاسخ میدم. تا کپیتال ریپورت دیگه، بدرود.